یه غذای خوشمزه داریم به نام شنیسل مرغ. بریم ببینیم چجوری درست میشه. بچه برای شنیسل مرغ سینه معمولا با کنیدی که بهش وصله درست میشه. پس سینه های مرغ رو قبلش من آماده کردم، آماده که آماده سازی نمیخوادش. یه قسمت پهن داره اینجا که برش رو بردم جداش کردم، به این صورت جداش کنید اگه بخواید این نازک بشه. این کار رو مشمس میکنم که یه ذره قشنگ پهن بشه، پاره نکشه. خب بچه حالا من یه ذره که اینا کوبیدم، البته خیلی باید کوبیده بشه، باید صاف بشه. یه ذره که کوبیدمش میام یه سری مواد بهش اضافه میکنم. چه موادی؟ آرد سفالی، یه خورده آرد گندم و پودر سیر و پودر پیاز و نمک و فلفل. اینا رو هم دیگه مخلوط کنم، روش میپاشم و کم کم با اون دوباره همینجوری ادامه میکنم. اول یه خود صافتر بشه، قنداش کمتر بشه. حالا سینا آماده است، کاملا کوبیدمش، یه کم دیگه بهش آرد میکنم که کتفامونم مواد میشه. خب بچه من اینجا یه دونه تخم مرغ دارم، تخم مرغ رو هم میزنم قشنگ. منتظر میشیم تا سرخ شه. به اصطلاحمون آماده است برای سرو کردن. من ظرفش آماده کردم. شما هر چیزی که توی خونه دارید یا هر چیزی که دوست دارید میتونید اینو تنظیمش کنید، فرقی نمیکنه. من
جعفری و پیاز چلی درشتش هم معامله